نمیدونم فیلم اولم رو دیدین یا نه، حالا باز تکرارش میکنم. با نام و یاد خدا. روزهای سختم و از زمانی که شنیدم بیماری سرطان دارم، دکتر اینو به من گفت، با بهت و گریه با صدای بلند فقط 2 ساعت گریه میکردم تو محیط بیمارستان. و بعد با صحبت کردن با برادرم و افرادی که خطر مرگ و پشت سر گذاشتن، سوختگی‌های شدید، با صحبت کردن با اینا تونستم خودم رو آروم کنم و این روند حدود 1 هفته طول کشید. 1 هفته مرتب گریه میکردم. اون موقع همسر داشتم و وقتی که فهمید من بیماری سرطان دارم گفت دیگه به درد من نمیخوری و منو تو خوابگاه بهزیستی گذاشت و بعد رفت شکایت کرد عدم تمکین و اینکه سرش کلاه گذاشتم چون تازه ازدواج کرده بودم، بیماری سرطان داشتم، به اون نگفتم و اینجور حرفا. بعد من با چند جلسه که دادگاه رفتم و اینا دیدم که هر دفعه که اینو میبینم میخوام توضیح بدم چی شده چیش نشده حالم بدتر میشه. و بعد از مدتی سکته مغزی کردم به خاطر اعصاب روان داغونم و 10 روز تو ICU بستری بودم. روزی که فهمیدم سکته کردم با اورژانس زنگ زدم چون لب و دهنم کج شده بود، پلکم چشمم پلک نمیزد و خوشبختانه با همین علائم متوجه شدم و اورژانس 115 زنگ زدم، اومدن منو بردن بیمارستان شفا کرمان و بستریم کردن تو ICU. بعد از مدتی آزمایش و اکو و پزشکای مختلف که منو ویزیت کردن متوجه شدن که یه بیماری قلبی مادرزادی داشتم که تا به حال نمیدونستم. سوراخ بین دهلیزی قلبم بوده و این باعث شده که لخته ایجاد کنه و دچار سکته مغزی بشم. بعد از سرطان متوجه شدم که قلبم سوراخه و ناراحتی افسردگی که از قبل داشتم و کیست کبد، کیست کلیه، کیست تخمدان و خیلی مشکلات